عصر دوم اکتبر 2013 در گوشه‌ای از کتابخانه عمومی سان فرانسیسکو، مردی با ریش کمپشت و موهای در هم ریخته پشت لپتاپش نشسته بود. غافل از این که تنها در فاصله چند متریش 4 پلیس مخفی FBI در لباس مردم عادی آماده بودند تا درست در لحظه مناسب دستگیرش کنند. اسم این مرد راس اولبریکت بود. 29 ساله، اهل آستین تگزاس و فارغ التحصیل رشته فیزیک و البته مغز متفکر پشت بزرگترین بازار سیاه اینترنتی که دنیا تا اون روز به خودش دیده بود، یعنی سیلک رود. سیلک رود سایتی بود که داخلش هر نوع مواد مخدر و حتی سلاح گرمی نیز به راحتی خرید و فروش میشد. FBI ماه‌ها بود که روی پرونده سیلک رود کار میکرد. تیمی از ماموران مخفی از چندین اداره دولتی شامل FBI، اداره مبارزه با مواد مخدر، اداره مالیات و پلیس امنیت داخلی در این عملیات شرکت داشتند. کلید موفقیت این عملیات دستگیری راس در حالی بود که لپتاپش باز و قفل نشده باقی میموند. اگر فرصتی برای بستن لپتاپ پیدا می‌کرد، دسترسی به اطلاعات ارزشمند داخل اون تقریباً غیر ممکن میشد و کل عملیات شکست می‌خورد. ماجرا از حدود 3 سال قبل شروع شده بود. همه چیز برای راس اولبریکت با یک ایده ساده رقم خورده بود. ایده‌ای که میتونست مسیر تجارت آنلاین رو برای همیشه تغییر بده. یک بازار آزاد بدون نظارت دولت‌ها، بدون کنترل پلیس، جایی که هر کسی میتونست هر چیزی رو بخره و بفروشه. الهام بخش اون تفکرات لیبرتاریان هایی مثل موری راتبارد بودن. اون به این باور رسیده بود که دولت نباید در معاملات خصوصی افراد دخالت کنه و اگه کسی بخواد موادی مصرف کنه، این یک تصمیم کاملا شخصیه. تو سال 2010 بعد از چندین پروژه شکست خورده در زمینه‌های مختلف که آخریش راه انداختن یک کتابفروشی اینترنتی بود، راست تصمیم گرفت که ایده‌اش رو عملی کنه. با استفاده از شبکه تور، وبسایتی ساخت که از چشم موتورهای جستجو و مقامات پنهان می‌موند. اما یک چیز دیگه هم لازم بود: ارزی که تراکنش‌های ناشناس رو ممکن کنه. و اینجا بود که بیت کوین وارد معادله شد. ارز دیجیتالی که کسی نمیتونست اون رو ردیابی کنه. بیت کوین ایدئال ترین وسیله برای سیلک رود بود. موفقیت سیلک رود مدیون ترکیب خلاقانه سامانه رمزگذاری شده تور و بیت کوین بود که در اون زمان هنوز ناشناخته بود. تور که توسط نیروی دریایی امریکا برای مکالمات دولتی توسعه پیدا کرده بود و بعدها به پروژه متن باز برای استفاده عموم تبدیل شده بود، اطلاعات کاربر را از طریق شبکه‌ای گسترده از لایه‌های رمزنگاری شده عبور می‌داد و هویت و موقعیت مکانی را مخفی می‌کرد. بیت کوین هم پلتفرمی ناشناس و غیر متمرکز برای نقل و انتقال پول در اختیار کاربر قرار می‌داد که از چشم بانک‌ها و دولت‌ها پنهون می‌موند. این دو عامل برای شکل‌گیری و موفقیت چشمگیر سیلک رود نقشی حیاتی داشتند. وقتی سایت بالا اومد، اولش فقط چند فروشنده کوچیک در سیلک رود فعال شدند. اما به مرور زمان این بازار رشد کرد. ابتدا مواد مخدر سبک، سپس انواع قرص‌ها، بعد سلاح، مدارک جعلی و حتی خدمات هکری و قاتل اجاره‌ای در سایت قرار گرفتند. اما همونطور که سیلک رود در حال رشد بود، مقامات نیز متوجه اون شدند. سال 2011 پلیس فدرال آمریکا اولین نشانه از این بازار رو کشف کرد. مأموران سایبری شروع به ردیابی سرورها و افرادی کردند که با بیت کوین ها از سیلک رود خرید می‌کردند. اما ردیابی بیت کوین مثل پیدا کردن سوزن در انبار کاه بود. راس اولبریکت با اسم مستعار دل پایرت رابرتس که از اینجا به بعد با اسم مخفف DPR صداش می‌کنیم، از هر تراکنشی که در وبسایت سیلک رود انجام می‌شد کمیسیون دریافت می‌کرد. DPR چنان به امنیت و ناشناس موندن خودش اطمینان داشت که هرگز تصور نمی‌کرد ردی به جا بذاره که بعدها براش مشکل ساز بشه، ولی این تصوری کاملا غلط بود. یکی از اشتباهات اون این بود که در فرم‌های اولیه‌ای که برای تبلیغ سایت استفاده کرده بود، آدرس ایمیلی به اسم خودش به کار برده بود. این نشونه کوچیک اما حیاتی بود که ماموران سایبری FBI رو به سمت خودش کشوند. اما این کافی نبود. اونها باید مدارکی قطعی پیدا می‌کردند. پس ماموران مخفی به عنوان خریداران مواد مخدر در سایت ثبت نام و معاملات رو مستند کردند. در جریان تحقیقات درباره فعالیت‌های DPR و وبسایت سیلک رود، مقامات فدرال به شواهدی رسیدند که نشون میداد DPR در چندین مورد به دنبال استخدام افرادی برای انجام قتل‌های قراردادی بوده.
در یکی از این موارد با یک مأمور مخفی اداره مبارزه با مواد مخدر که خودش رو به عنوان یک قاتل حرفه‌ای جا زده بود تماس گرفت و درخواست قتل یکی از کارکنان سابق سیلک رود رو داد که تهدید به افشای اطلاعات کرده بود. مأموران فدرال این قتل رو صحنه‌سازی کردند و تصاویر جعلی از صحنه قتل رو برای راس فرستادند. البته که هیچ یک از این قتل‌ها واقعا رخ ندادن و صحنه‌سازی شده بودند. با این حال این اتهامات تأثیر قابل توجهی در پرونده و حکم نهایی دادگاه در آینده داشت. اما سرنخ‌هایی که به دی پی آر می‌رسید به همینجا ختم نشد. در جولای 2013 بسته پستی ارسالی از کانادا در بازرسی مرزی باز شد و داخل اون 9 کارت شناسایی جعلی با اسامی متفاوت اما با یک عکس یکسان پیدا شد. طبق روال 2 مأمور از وزارت امنیت به آدرس گیرنده بسته پستی اعزام شدند و راس اولبریک در رو به روی اونها باز کرد. عکس روی کارت‌های شناسایی با چهره اون مطابقت داشت. راس به اون 2 مأمور گفت هر کسی میتونه وارد وبسایتی نهفته در تور مثل سیلک رود بشه و هر نوع مواد مخدر یا هویت جعلی که لازم داره رو سفارش بده. مشخصی چرا راس همچین اشتباهی کرده و از سیلک رود اسم برده. ولی با این حال مأموران مدرکی برای دستگیری اون نداشتن. اما تمام مکالمات اون روز توسط پلیس گزارش شد. چیزی که چند سال بعد در پرونده سیلک رود توجه مأموران اف بی آی رو به شدت جلب کرد. در ژوئن 2013 تعداد کاربران سیلک رود به 1,000,000 نفر رسید. تو همون زمان مأموران اف بی آی در دفتر جرایم سایبری نیویورک در حین بررسی ترافیک وبسایت به آدرس آی پی واقعی سرورهای سیلک رود دست پیدا کردند که به مرکز داده تور در ایسلند مرتبط میشد. این کشف به دلیل نشر اطلاعاتی از طریق کپچای سایت رخ داده بود. پایگاه داده تور تا 6 ماه اطلاعات مربوط به لاگ سیستم رو ذخیره می‌کرد. در نتیجه مأموران اف بی آی تونستن تمام کامپیوترهایی رو که به تازگی با این سرور در ارتباط بودن شناسایی کنند. یکی از نشانی‌های آی پی که آخرین بار به وی پی ان سیلک رود وصل شده بود، مربوط به کافه لونا در خیابان ساکرامنتو در سان فرانسیسکو بود. بخشی از تیم سایبری در نیویورک سخت مشغول بازسازی کل سیستم سیلک رود بودند. تو همین حین یکی از مأموران اف بی آی متوجه گزارش مأموران وزارت امنیت درباره کارت‌های شناسایی جعلی اولبریکت شد. با جستجوی سریع مشخص شد اولبریکت در نزدیکی کافه لونا در سان فرانسیسکو زندگی میکنه. این همون آدرسی بود که چندی پیش از لاگ سرورهای سیلک رود پیدا کرده بودند. با گذاشتن تمام مستندات و مدارک کنار هم، حالا برای اف بی آی مثل روز روشن بود که دی پی آر همون راس اولبریکت 29 سال است. اما برای دستگیری اون مدرک کافی وجود نداشت. اولبریکت میتونست همه چیز رو انکار کنه یا قبل از دستگیری از بین ببره. به همین خاطر تصمیم گرفتن اون رو مدتی زیر نظر بگیرن تا مطمئن بشن زمانی که راس به اینترنت وصل میشه دی پی آر هم مشغول فعالیت در سیلک رود میشه یا نه. و اینطور هم بود. هر بار راست لپتاپش رو روشن میکرد دی پی آر در سیلک رود لاگین میشد و هر بار راست لپتاپش رو میبست دی پی آر از سیستم خارج میشد. هفته‌ها این روال به همین صورت ادامه پیدا کرد تا روز موعود فرا رسید. لحظه سقوط امپراتوری تاریک راس روز 2 اکتبر 2013 و زمانی بود که وارد کتابخانه گلن پارک شد. ولی از حضور چند مأمور اف بی آی که با لباس‌های معمولی پشت میزهای مجاورش نشسته بودند بیخبر بود. اون طبق معمول لپتاپش رو باز کرد تا وارد سیستم سیلک رود بشه. زمانی که مشغول چت کردن با یکی از مأموران مخفی بود که مدت‌ها فکر می‌کرد از کاربران عادی سایت، در یک لحظه مأمور زنی که در سمت راستش ایستاده بود ناگهان جیغی کشید و شروع به دعوا با نظافتچی ساختگی کرد. راست حواسش پرت شد و لحظه‌ای سرش رو از روی لپتاپ بلند کرد. همین 1 ثانیه کافی بود. 2 مأموری که منتظر این فرصت بودن از پشت سرش یورش بردن. یکی لپتاپش رو کاپید و اون یکی راست رو محکم به زمین کوبید. قبل از اینکه حتی فرصتی برای قفل کردن دستگاه پیدا کنه، همه چیز تموم شده بود. لپتاپ بلافاصله به تیم سایبری منتقل شد. چیزی که اونها پیدا کردن شواهدی بی‌نقص از مدیریت سیلک رود توسط راست بود. راست در اون لحظه وارد پنل ادمین سایت بود و چت‌های خصوصیش با فروشندگان و مدارکی که اثبات می‌کرد راست همون برت پایرت رابرتسه همگی در لپتاپ وجود داشتن. در دادگاه به چندین اتهام از جمله پولشویی، هک کامپیوتری و اداره بازار سیاه مواد مخدر محکوم شد و در نهایت سال 2015 قاضی حکم 2 بار حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط رو براش صادر کرد. اما داستان راس اولبریکت به اینجا ختم نشد. همین چند ماه پیش دونالد ترامپ
با صدور فرمان عفو کامل و بی‌قید و شرط به 2 بار حبس ابد راس اولبریک پایان بخشید. اولبریک با این عفو بعد از تحمل 10 سال حبس از زندان آزاد شد. ترامپ این کار رو در حمایت از لیبرتاریان هایی که در انتخابات ازش حمایت کرده بودند انجام داد. آزادی اولبریک با استقبال گسترده‌ای از سوی جامعه کریپتو و حامیان آزادی‌های دیجیتال مواجه شد و بسیاری این رگامی مهم در جهت بازنگری در مجازات‌های مرتبط با جرایم غیر خشونت‌آمیز در فضای مجازی دونستند. حالا عفو ریاست جمهوری ترامپ میتونه فصل تازه‌ای رو برای راس اولبریک، پادشاه سابق سیلک رود، برای ساخت یک زندگی جدید ایجاد کنه. در انتها باید بگم که ممنون که از ما حمایت میکنید و با لایک و سابسکرایب کردن کانال ما رو به دوستانتون هم پیشنهاد میدید. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه.